در این قسمت یک تمرین بسیار مهم و کارآمد در ارتباط با چاکرای ناف بهتون میدم. ولی قبل از اون یکی از مفیدترین تمرین هایی که همیشه با ما همراه هست و در تمام تمرینات به شما تاکید کردم که اون انجام بدید، نشستن در حالت آسانای یوگاست. سید آسانا، سید یونی آسانا، خیلی ساده. همه میتونن به این حالت بشینن. ببینید موقعی که به این حالت میشینید کمرتون خود به خود صاف میشه. یعنی مهره‌های ستون فقرات در امتداد همدیگه قرار میگیرن. عضلات کمر کاملا صاف بدون انحناء قرار میگیرن. یعنی نیاز نیست هیچ کوششی کنید که خودتون رو صاف نگه دارید. این حالت رو فقط کافیه 1 هفته به این حالت بشینید، روزی 5 دقیقه. خود به خود به این حالت عادت میکنید. خیلی زود عضلات کمرتون محکم میشه و ضایعاتی که ناشی از بد نشستن بود برطرف میشه. ببینید موقعی که ستون فقرات مستقیم قرار میگیره یک حالت مغناطیسی در خودش به وجود میاره. دقیقاً مثل حالتی که میخواید یک میخ رو مغناطیسی کنید. یک میخ رو چند دورش سیم میپیچید و به یک باتری وصل میکنید. این تبدیل به یک مغناطیس میشه. ولی اگر میخ کج باشه، هر کدوم از این مارپیچ ها، هر دوری که این سیم میزنه یک میدان مغناطیسی ایجاد میکنه. اگر میخ کج باشه این میدان ها میبینید در جهت مخالف هم عمل میکنن، اثرات همو خنثی میکنن. یعنی اگر یک میخ کج باشه به خوبی آهنربا نمیشه. ولی میخ اگه صاف باشه میتونید یک آهنربای بسیار قوی ایجاد کنید. ستون فقرات ما هم یک همچین قصه یو داره. اگر شما صاف نگرش دارید به راحتی مغناطیس حاصل از کارکرد عصب‌ها بسیار قوی میشه. یعنی ستون فقراتتون مغناطیسی میشه. بعد از فقط چند لحظه یا 1 دقیقه احساس میکنید یک جریان مغناطیسی در بدنتون به وجود میاد. عملاً امواجش رو حس خواهید کرد. حس میکنید یک جریاناتی داره در طول ستون فقراتتون حرکت میکنه. من چند تا شکل براتون میذارم. این شکل ها رو در بخش کامیونیتی در خود کانال هم قرار میدم. ولی برای اینکه بتونید به شکل های واضح تر دست پیدا کنید توی گوگل سرچ کنید آسانا. انگلیسی هم سرچ کنید، مطمئناً حالت های متنوع‌تر بیشتری رو براتون میارن. هر حالتی که راحت بودید اونو باید انتخاب کنید. پس اولین تمرینتون قبل از هر گونه تمرین چاکرا نشستن در حالت آساناست. امیدوارم حالا که به چاکرای ناف رسیدیم دیگه تو این زمینه تبحر پیدا کرده باشید. و اما چاکرای ناف بهتون گفتم در جلسه قبل یکی از مهمترین چاکراهای ماست، چون محل ذخیره پراناست. پرانای بسیار زیادی در این قسمت ذخیره میشه. ولی به علت اینکه جایگاه خاصی داره، یعنی محل روده هاست، محل تجمع ضایعات بدنه، یک حالت ساکن و راکتی به خودش میگیره. عملاً عصب‌ها خفته میشن. بنابراین فعال کردن این چاکرا یک مقدار تلاش بیشتری میخواد. در جلسه قبل تمرین مکانیابی این چاکرا رو بهتون دادم. اون رو خوب کار کنید. گفتم حداقل باید 2 هفته روی اون کار کنید. چرا؟ چون اکثرا مکان این چاکرا رو در نقطه مقابل ناف در ستون فقرات نمیتونید حس کنید. باید با انگشت فشارش بدید. همچنین خود ناف رو فشار بدید. بعد با حالت تمرکز این نقطه رو حس کنید تا یک احساس مناسب نسبت به این چاکرا پیدا کنید.
اون تمرین رو حتما برای 2 هفته خیلی فشرده و با جدیت انجامش بدید. اما یک تمرین دیگه از کریا یوگا در هنگام تمرین با چاکرای ریشه و چاکرای جنسی بهتون داده بودم که میای آگاهی رو از چاکرای ریشه به چاکرای جنسی و چاکرای جنسی به چاکرای ناف منتقل می‌کردید از جلوی بدن و بعد از پشت بدن دوباره از چاکرای ناف به چاکرای جنسی و دوباره به چاکرای ریشه برش می‌گردونید. این الان در تمرین چاکرای ناف بسیار کمکتون خواهد کرد. یک تمرین بسیار بسیار پرقدرته. در حالت آسانای یوگا میشینید، حالت تمرکزی میشینید، این تمرین رو انجام میدید. ببینید در این ویدیو اسرار چاکراها براتون قید کردم که ما در بدنمون 5 نوع گردش پرانا رو داریم، یعنی 5 نوع پرانای مختلف در بدنمون حرکت میکنه. 2 تای از اونها که بسیار مهمن، یکی خود پرانای سینه است که از دیافراگم تا چاکرای گلو حرکت میکنه. هنگامی که نفس میکشید به صورت اتوماتیک این پرانا از دیافراگم به سمت بالا حرکت میکنه و پرانای ارگانهای این منطقه رو فراهم میکنه و یک پرانا از چاکرای ناف به سمت پایین حرکت میکنه تا چاکرای ریشه و پرانای ارگانهای اون منطقه رو تأمین میکنه. پس ما 2 تا پرانا داریم، یک پرانای سینه که بهش میگیم پرانا از دیافراگم به سمت چاکرای گلو هست و یک آپانا هست یا پرانای تخلیه که از ناف به سمت چاکرای ریشه به سمت پایین هست، یعنی 2 تا جریان مخالف. حالا در تمرین امروزمون باید این 2 تا جریان رو با تمرکز و با آگاهی برعکسش کنیم. یعنی در حالت آسانا میشینید، برای چند دقیقه یا چند لحظه تمرکز میکنید روی نفستون. این کارو میکنیم که آگاهیمون رو از توی ذهنمون بیاریم روی تنفسمون. رو تنفستون تمرکز میکنید. بعد از اینکه کاملا آرام شدید، هنگامی که عمل دم رو انجام میدید باید این 2 تا پرانایی که نام بردم در جهت عکس حرکت بدید. یعنی پرانای سینه رو از سمت چاکرای گلو احساس کنید که داره پایین میره و به داخل چاکرای ناف میریزه. هنگامی پس دم میکشید، نفس میکشید و عمل دم رو انجام میدید، این پرانا رو باید آگاهانه حرکت بدید و بریزید توی چاکرای ناف. همچنین در همون لحظه باید آپانا یا پرانای تخلیه رو در جهت عکس خودش حرکت بدید. یعنی از سمت پایین، از سمت چاکرای ریشه، هنگامی که عمل دم رو انجام میدید آگاهیتون رو هدایت کنید تا اون جریان انرژی بیاد بالا از چاکرای ریشه و بریزه در چاکرای ناف. کار ساده ای نیست، تمرین زیاد میخواد. باید نظم و جدیت داشته باشید. حداقل در هر وعده باید 10 دقیقه روی این کار کنید. میگم 10 دقیقه، نه اینکه محدودش کنید به این 10 دقیقه. شما تا جایی که میتونید باید ادامه بدید. اگر میتونید 20 دقیقه، اگر میتونید نیم ساعت، اگر میتونید 2 ساعت و اگر تواناییشو دارید 5 ساعت، 10 ساعت در این حالت آسانا بشینید و این تمرین بسیار مهم و بسیار مؤثر رو انجام بدید. این باعث میشه کل چاکراهاتون از گلو تا ریشه فعال بشه. پرانا از چاکرای ریشه تا ناف و از گلو تا ناف بیاد بریزه توی چاکرای ناف و عصبهای چاکرای ناف رو تحریک کنه و چاکرای ناف رو بیدار کنه
گفتم چاکرای ناف یکی از خفته ترین و ساکن ترین چاکراهای بدن ماست. بیدار کردنش تلاش زیاد میخواد. البته بسیار ساده است چون تمرین بسیار موثره. وقتی تمرین رو انجام بدید خودتون متوجه میشید که چه جریان پرقدرتی توی بدنتون ایجاد میشه. از همون ابتدای تمرین حس میکنید یک مغناطیس بسیار زیادی روی بدنتون سایه میندازه. یک بار دیگه تمرین رو توضیح میدم. این تمرین رو تا 2 ماه باید ادامه بدید به صورت فشرده و منظم. ممکنه در روزهای اول براتون بسیار مشکل باشه که بتونید هر 2 تا آگاهی رو با هم هدایت کنید. پس میتونید 2 تا هفته اول رو هر کدومش رو بذارید برای انتقال یکی از این آگاهی‌ها. یعنی هفته اول رو بذارید برای معکوس کردن جریان پرانای تخلیه. یعنی هنگامی که در حالت تمرکز قرار میگیرید آگاهی رو از پایین بدنتون، از باسنها و چاکرای ریشه، هنگام عمل دم احساس کنید که انوار انرژی، رگاهایی از نور دارن میان توی چاکرای ناف میریزن، از چاکرای ریشه تا چاکرای ناف. هنگام عمل دم احساس کنید یه جریانی از پایین بدنتون از چاکرای ریشه و باسن حرکت میکنه و انرژی و انوار نور میاد توی چاکرای ناف تخلیه میشه. هنگام بازدم چاکرای نافتون رو ریلکس میکنید ولی تمرکزتون رو 100% روی چاکرای ناف نگه میدارید. پس برای هفته اول اونایی که این مقداری براشون سخته هر 2 جریان رو با هم هدایت کنن، برای هفته اول ابتدا پرانای تخلیه رو کار کنن. یعنی در هنگام تمرکز، هنگام دم آگاهی رو از پایین حرکت بدن تا چاکرای ناف و هنگام بازدم تمرکز روی چاکرای ناف نگه دارید و کاملا ریلکسش کنید. برای 1 هفته روی پرانای تخلیه یا آپانا کار کنید. هفته بعد رو پرانای سینه یا خود پرانا کار کنید. یعنی هنگامی که عمل دم انجام میدید احساس کنید یک انرژی داره پایین میره، از گلوتون پایین میره و میریزه توی چاکرای نافتون. بسته به تصور خودتونه. میتونید جریان انرژی رو تصور کنید یا میتونید رگه هایی از نور رو تصور کنید که حرکت میکنه و میریزه در چاکرای ناف. این تمرین میتونه باعث بیداری کندالینیتون بشه چون بسیار پرقدرته. یکی از تمرین‌های کریا یوگا تا همین اواخر جز تمرین‌های سری کریا یوگا بود، ولی به هر حال الان در دسترس عموم قرار گرفته و بسیاری از افراد در کشورهای مختلف تونستن به وسیله همین کریا یوگا کندالینیشون بیدار کنن. چون بسیاری از یوگی‌ها معتقدن که در اکثر افراد کندالینی از چاکرای 1 و 2 عبور کرده. یعنی چاکرای 1 و 2 رو رد کرده و در چاکرای 3 یا چاکرای ناف خفته است. پس اگر بتونید چاکرای نافتون بیدار کنید به راحتی کندالینی بیدار میشه و صعود میکنه میاد بالا. امیدوارم تجربه‌های بسیار زیبایی داشته باشید. تمرین رو با نظم و جدیت انجام بدید تا میتونید زمان انجام تمرین رو طولانی کنید. یک نکته دیگه ای که تا یادم نرفته بهتون بگم این که این تمرین ها برای شما تازگی داره. برای ناخودآگاه ما تازگی داره. ناخودآگاه ما با تکرار به عادت میرسه. با تکرار به تخصص میرسه، به استادی میرسه. به خاطر همین باید این تمرین ها رو بسیار زیاد تکرار کنید و همینطور در مدت طولانی تر تا ناخودآگاهتون روی اون تبحر پیدا کنه و بتونه
بهتر و زیباتر انجامش بده. مسلما هرچی بیشتر انجامش بدید، دقیقتر انجامش بدید، در این کار خبرگی بیشتری پیدا میکنید. انشالله در جلسات آینده مدیتیشن این چاکرا رو هم براتون آماده میکنم، ولی قبل از اون باید روی این تمرین ها مهارت پیدا کنید تا بتونیم مدیتیشن موثرتری داشته باشیم. سپاسگزارم که با من همراهید. تا دیداری دیگر آگاه باشید و ماندگار. خدا نگهدار.